شده صحاب آتکه در نظام با افراد بنی سهم درگیر شده. اوهیرا را خبر کن تا به دنبالش برویم. چشم. شمشیرم را بیاور. دیری که ما میپنداشتیم نقش پرچمی بوده. به چه میخندی ابوذرار؟ مگر چشمان کورت نمیبیند؟ من پیش از تو این بت را خریده‌ام. 20 سکه میدهم. تا زمانی که بهایش را نپرداخته اید معامله انجام نشده است. من 30 سکه میدهم. من 40 سکه میدهم. آرام باشید دوستان. این بت را کسی به خانه میبرد که سکه بیشتری بپردازد. آری این درست است. من 60 سکه میدهم. 60 سکه. اف بر تو که حاضری شرافت نداشته قبیلت را به هر قیمت بفروشی. لابد اگر به تو میدان میدادم که جولان دهی با شرف میشدم ابوذرارا. بگذار تمانده های ما را سگ چون اف لیس بزند. نترس. خواستم یادت باشد که جای تو زیر سایه خنک خیمگاه است، نه کنار آتش آفتاب. باز که سر خودم من کردی آتکه. مراتع ما را به تصرف در آوردند. باید خیمه هاشان را با آتش بکشیم. برویم. که من با فرود به نزدیک کاغذی خواهیدی باختم با هم کامش می اندازم. به
خدایان اهانت میکنی ابو ضرار؟ از چه تا به حال اهانت به تو اهانت به خدایان شده است. از زمانی که بهای بزرگترین بت را من پرداختم که هدیه کنم به خانه کعبه، من 60 سکه میخرم، 60 سکه ابو ضرار. کاش پدرت زنده بود و میدید چگونه بزرگی قوم بنی سهم را میکنی. لیاقت سگان بنی قصی بیش از این نیست. بزرگی کردن ابو ضرار آدابی دارد. قبل از هر چیز باید بتوانی بیش از نوک بینیت را ببینی. میتوانی؟ آری ابو سفیان. پس در بازاری که سود چندانی ندارد زیاده از حد خرید نکن. سود تو در کاری است که قبلا به تو گفتم. خیالت راحت. از امروز گذرگاه کاروانیان یمن در اختیار قبیله من است. برویم. پس به کارت برس و زندگی خودت را بکن. چه خیره شده خیره سر. بیا درود بر ابو سفیان بزرگ مکه. این بت را ساختم در خور شأن و مقام شماست. این بت خدای جاودانگی و عظمت است. این خدا را با دستان خود ساختی؟ آری سرورم، در عالم خواب و رویا این شمایر بر من جلوگر شد. با خود گفتم چه کسی به غیر از سرورم مستحق شوکت و عظمت اوست. داستان جالبی است. سرورم مطمئن باش با دستای خالی هم میتوانم حریفت بشوم آتکه. پس امتحان کن. نه، اعتراف میکنم که نمیتوانم. همین الان تیر نگاهت مرا از پای در آورده آتکه. شما اینجا چه میخواهید؟ برای چه برگزرگاه خیمه زده اید؟ این خواست پدرم ابو ضرار است، بزرگ بنی سهم. ابو ضرار نمیترسد مثل 2 سال گذشته جنگ بشود؟ مرا به جنگ پدرانمون و قبیلهمون کاری نیست. من فقط به عشق تو میاندیشم آتکه. من مثل تو بیرگ و ریشه نیستم. پدری دارم و قبیله‌ای. من نه به پدرت فکر میکنم نه قبیلت. گمان نمی‌کنم کسی از قبیله بنی سهم لیاقت دختری از بنی قصی را داشته باشد. من هر آنچه را که بخواهم به چنگ میآورم. این را هم از پدرت به ارث برده‌ای. لابد به نامردی و دزدانه. من اگر دیوانه شوم حتی به عشقم هم رحم نخواهم کرد آتکه. اسم مرا به زبان نیاور. برویم. پدر هم دارد میآید. چند بار بگویم که میدان رزم میدان سوارکاری نیست که تو یک تازش باشی.
اگر دیر رسیده بودم معلوم نبود چه میشد. من به پشتوانه برادری چون تو یک کتازی میکنم. برویم به استقبالش. دایه پدر آمد. مردم، کاروان اوف آمد، به استقبالشان بروید. پدر کجایید؟ چه شده آتکه؟ بنی سم دور از چشم شما آن سوی گذرگاه خیمه زده است. گفتی بنی سم چه کرده است؟ اسبان را رماندند و نیزار را به تصرف درآوردند. آرام باش مست، آرام باش. باز بنی سهم آمدند و آرامش ما را برهم زدند. ممنون دایه. بیچاره‌شان میکنیم. خیمه هایشان را آتش میزنیم و همچون سال گذشته آوارهشان میکنیم. آرام باش مست، آرام باش، بگذار کمی بیاندیشم. جسارتشان بی‌حد شده است پدر. مرتبه بنی قصی بی صاحب است یا مردانش مردند که این گونه آتش بر اندوخته‌هایشان میزنند؟ او خوب دانسته چه وقتی بر گذرگاه خیمه بزند و آتش به جانمان بیاندازد. فکر همه چیز را کرده است. خدای تو عمو را دیدی؟ چه کسی را؟ همان فرشته آسمانی را. عاشق شده ای؟ خاموش. حالت را میدانم. تو از عشق عاشقی چه میدانی جان؟ همانقدر که تو میدانی. به کارت برس. برویم. بکش، محکم‌تر بکش. مرحبا ارباب. بکن سیاه نادان، آفتاب از آسمان رفت، کار تا تمام نشد. پرسه زدنهای دیروزت در مکه را فراموش کرده ای. سزای نافرمانیت رو خواهیدی. حال تمام می شود ارباب. خفه شو احمق. تندی نکن پدر. تو هیچ نگو که ندانم کاری های تو را جبران میکنن. تو میخواهی اختیار گذرگاه قبیله بنی قصی را به دست آوری، ولی آنان به عشوه و ناز دختری اختیار پسرت را از دستش بیرون آوردن. باز حرفای قیس را به خورد پدرم دادی رابه؟ من همه چیز را میدانم. خوب میدانم بنی قصی برای اینکه گذرگاه را نوازد از هر ترفندی استفاده میکند. این گونه با مادرت دیگر سخن نگو. او هیچ وقت جای مادرم را نمیگیرد، ولی من به شما ثابت خواهم کرد که شرافت قبیلم را به هیچ نمی‌فروشم. اگر قبیلت را میخواهی فکران دختر را از سرت بیرون کن. قیس! قیس! بله ارباب، آمدم. اتفاق افتاده. چه شده سرورم؟ گوش کن قیس، چند جوان چالاک با خود بردار و در اطراف جولان بده. مبادا بنی قصه حیله‌ای به راه اندازد. هوا که تاریک شد به نوبه نگهبانی دهید. به روی چشم ارباب. بروید. فرصت خوبی است تا لیاقتت را ببینند. خواهی دید.
پدر. تو کجا آتکه؟ تو بمان. آخر پدر من ما میرویم کار رو تمام میکنیم. برویم. اینجا چه میخواهید؟ میخواهیم با ابوذرار صحبت کنیم. هر چه میخواهید بگویید و بازگردید، وگرنه با تیغ آخره از شما پذیرایی میکنم. همان که گفتم، من تنها با ابوذرار صحبت میکنم. پس تأجیل کن و ما را نزد او ببر. بمانید تا بازگردم. مراقب باش راقب، دست از پا خطا کردند همشان را از دم تیغ بگذارم. خیالت راحت باشد قیس. ابوذرار، ابوذرار، چه شده از قیس؟ اوف آمده و میگوید قصد مذاکره دارد. باز چه حیله‌ای دارد آن روبای مکار؟ نمیدانم. برویم تا بدانیم. برویم آدای. همون که میخواستی شد رابه. برو و کنار اربابت بمان. برو. جناب اوف ابن ثمره، با این سپاه پرشمار اینجا چه میخوایی اوف؟ سپاه؟ کدام سپاه؟ نمیدانستم آماده این نبرد شده ای و انتظار سپاه داری. نبرد را تو شروع کرده ای. هرچند با بنی قصی جز با زبان جنگ نمیتوان سخن گفت. نیزار را تصرف کردی، خیمه بر گذرگاه زدی، از همه مهمتر گذرگاه کاروانیان یمن را به تملک خیش گرفتی. مانده که مردان بنی قصی را به بردگی بگیری. شما بزرگی بنی سهم را بپذیرید، بردگیتان پیشکش. از کدام بزرگی سخن میگویی؟ همان که 10 سال تمام مکه با یمن از بنی سهم سراغ دارن و گداگشنه‌های بنی قصی این کارش میکنند. دست بردار ابوذرار، نکند فراموش کردی بنی سهم رگ و ریشش کجاست و بنی قصی کیست؟ بنی قصی اصالت ندارد. تو اوف ابن ثمره، چند تن از اجدادت را میتوانی شمارش کنی که در این بادیه ها زندگی کردند؟ ابوذرار، سگانت بیهود از غلاده رها شدند. بگو پارس کردن تاوان دارد، همونطوری که سال گذشته دادید. سال گذشته را فراموش کن اوف. یک بار چرخ بازیگر برخلاف چرخید و بنی سهم مغلوب بنی قصی شد. راست میگویی، مردانت را بگو تا به زور ما را از اینجا بیرون کنن، تا بدانیم مغلوب کیست، فاتح کدام است. سالها مثل سگهای هار به جان هم افتادیم و به هر بهانه‌ای خون هم دیگر را ریختیم. نتیجهش چه بوده جز کینه و دشمنی بیشتر؟ ابوذرار، به حق خویش قانع شوید تا دوباره خون جوانانمان را برای هیچ به هدر ندهیم. چه میگویی پدر؟ اینان گمان میکنن شما از جنگ واهمه دارید؟ آرام باش، آرام باش مجد. حق با اوف ابن ثمره است پدر. وای بر تو اودی، نزاع و دشمنی چه حاصلی دارد؟ او حیله‌گری پیشه کرده. اگر قرار است اصالت و شرافت قبیله تملک بر مراتع و دیدبانی راه ها را تعیین کند، باشد، میپذیرم. اما بهتر است داوری بزرگان مکه را بپذیریم. باشد، میپذیرم. برای اینکه آشوب برپا نشود فرزندانمان را نمیآوریم. من و تو
تنها با 2 همراه. بسیار خوب، میپذیریم. برویم. آف ابن ثمره، برو و از بت بزرگ کمک بخواه. ابوذرار را که میشناسی، حد دارم الان پرهیز ما از جنگیدن را دلیل برتریشان میدانند و به ریشمان میخندند. هرگز. او در اندیشه است که چگونه در برابر بزرگان مکه حرفش را به کرسی برساند. چه سودی دارد؟ او ما را به برانگیختن جنگ میانگیزد و شما شانه خالی میکنید. حاکمان مکه هر حکمی دهند آن سودی را ندارد که پیروزی در جنگ داشت. من هم میدانم باید مثل سال گذشته با آنها میجنگیدیم و بر همه چیز مسلط میشدیم، اما ابوذرار هم نادان نیست. او میداند چه وقت را برای رجز خواندن انتخاب کند. ابوذرار میداند که الان نیمی از مردان جنگی ما در راه سفر شامند. به همین دلیل تمایل به جنگ داشت. حالان که من او را به چیزی مشغول داشتم که میتواند چند روزی سرگرمشان کند تا مردان ما بازگردند. حال تو به جای خورده گرفتن بر من بی فوت وقت و به تاخت راهی مکه شو. خودت را به ابوالحکم برسان و بیان که کسی بداند ماجرای امروز را برای او بازگو. بگو کاری کند که فردا بنی سهم نتواند به مقصود برسد. ابوالحکم؟ او ابو جهل است پدر. تو خوب میدانی که فقط کیسه های زر است که چشمانش را کور میکند. به او بگو به وقتش برایش هدیه خوبی خواهم فرستاد. بحیرا. بله ارباب. تو نیز با مشت برو. چشم ارباب. بروید. گرگ را باید به جان گرگ انداخت. ابو جهلم درنده خوییست چون تو ابوذرار. جون. بله ارباب. مگر نگفتم شمشیرها را وارسی کن و خبرش را بگو؟ همین کار را میکردم ارباب. دیدن چند شمشیر این همه زمان میخواهد؟ بگو به کار میآید یا نه؟ نه سرورم، این شمشیرها اگر هم آب دیده شوند خیلی دوام نمیآورند. باید فولاد تازه‌ای خریداری کرد و از آن شمشیر ساخت. بسیار خوب. نزد اودی برو و از او سکه بگیر. به مکه برو و هر آنچه میخواهی فراهم کن و بیدرنگ بازگرد. چشم ارباب. گوش کن. بله. اگر بدانم به کاری جز آن چه خواستم پرداخته ای، مادرت را به عزایت می نشانم. فهمیدی؟ بله ارباب. جام من چون چشم خروس و من شتابان سوی او ناز ها می آفریند زلف بی همتای او. ناز او همراه عطر یاسمن رنگ شادی می دهد بر جان من. گرچه پیشکش بزرگان بسیار نیکوست، اما آنچه را که ابو سفیان میبخشد چیز دیگری است. امروز برای خواندن چه داشتی لوبری؟ آنچه که انتظار داری میشنوی ابو حکم. عزم ناب و وصف دلدار چیز تازه‌ای داری؟ شعر عرب بی نام یار و شراب ناب دیگر شعر نیست که. پدر باز چه شده است؟ شمشیر برای چه میخواهی؟
دیر یا زود تکلیف ما را با این قوم شمشیر معین می کند. مگر نه اینکه نزاع ما با بنی قصی را بزرگان مکه قضاوت خواهند کرد؟ گمان میکنی اگر بزرگان مکه بگویند بنی سهم بر بنی قصی شرافت و قدمت دارد، اوف ابن ثمره میپذیرد؟ فکر میکنی میگذارد آن مراتع و گذرگاه یمن به مکه در اختیار ما باشد؟ احمق نباش اودی. او فقط برای پرهیز از جنگ بهانه آورد تا مردانش از سفر بازگردند. اصلا برای چه تنها ما باید در این منطقه بادیمان را برپا کنیم؟ 24 سال عمر کرده ای. کاش یک روز اندیشه می کردی پسر. میدانی در سال چند کاروان از این منطقه می گذرد؟ میدانی از آب دادن به هر کاروان چقدر عایدمان می شود؟ اگر هر کاروان 10 مرد جنگی برای مراقبت بخواهند، میدانی مردان ما در سال چند بار از این راه سود خواهند برد؟ با خود اندیشه نکرده ای چرا بنی قصی سال گذشته حاضر شد برای در اختیار گرفتن گذرگاه 8 کشته بدهد؟ اگر بزرگان قریش به اصالت ما حکم نکنند چه؟ باید چنین شود. خواهی دید چگونه آنان را با خود همراه خواهند کرد. ای بزرگان قریش و اشراف مکه، امروز 2 میهمان ناماشنا در جمع خیش داریم. 2 بزرگواری که همه آنها را میشناسی. یکی جناب اوف ابن ثمره بزرگ طایفه بنی قصی و دیگری ابوذرار سهمی بزرگ قبیله بنی سهم. همانطور که همه شما میدانید سال هاست که میان این 2 قبیله آتش نزاع و کینه و خشم و دشمنی برقرار و شعله ور است. اما اینک این 2 بزرگوار کاردانی و درایت پیشه کرده و به نزد شما بزرگواران مکی آمدند تا شما درباره آنها قضاوت کنید. به رسم همیشه بهتر است قبل از اینکه اعضای دارالندوه نظر خود رو اعلام بکنند، بزرگان 2 قبیله از انساب، پیمانها، شرافت و اصالت خود حرف بزنند تا ما سریعتر به نتیجه برسیم. اینک شما بزرگواران سخن بگویید. همه میدانید که بنی سهم یکی از قدیمی ترین قبایل اطراف مکه بوده است. 200 مرد جنگی دارد، 300 اسب راهوار، 1000 شتر و هزاران گوسفند. در زمستانها به سمت یمن کوچ می کند و در آنجا مراتب بسیار دارد. صدها کاروان به شام و یمن و یثرب فرستاده، از کاروانهای زیادی حراست کرده. سال پیش در پذیرایی یاوه میگوید نباید او بر بنی قصی برتری یابد و 25 بنی قصی چه بدی قربانی خدایان کرده است. اوف دختری دارد که در مکه و همه بلاد بی نظیر است. با خوب می شود معامله کرد. همین؟ وعده پاداشم داده؟ بیش از وعده‌ای که بنی سهم داده؟ و پذیرفتن شرافت و اصالت بنی سهم فراخوانید. حالا ابن ثمره، شما از شرافت خود سخن بگویید. همه سخنان ابوذرار را شنیدید و خوب می‌دانید که بنی قصی هم از حیث نسب و هم به جهت اموال و دارایی بر بنی سهم برتر و از آنها بهتر است. در مردان جنگی نیز شما شاهد بودید که سال گذشته چگونه و به راحتی بر بنی سهم چیره شدیم. البته ما هم به سهم خود در سقایت از حجاج شریک بوده و در حراست از کاروانیان توان خیش را به رخ کشیده ایم
و در برابر بنی سهم 10 شتر گوش بریده برای خدایان قربانی کردیم. علاوه بر همه اینها بزرگترین بت را ما به خانه کعبه هدیه کردیم. معطل چه هستی؟ برتری بنی قصی را اعلام کن. امان بده ابو حکم. سیاس عرب میداند چگونه قضاوت کند. تصمیمشان را گرفتند. باید افتخارات بزرگی از بنی سهم بگوییم. آن را واگذار کن به من. صبر کن جناب ابو سفیان. مگر نه اینکه یکی از نشانه های اصالت قبیله قدمت در طول دوران است. بنی سهم قدمت بیشتری دارد بر بنی قصی. این را همه میدانند. این گونه نیست قیس؟ همینطور است. به قبرستان‌های مکه و یمن و بادیه‌های ما که بنگرید نشان بنی سهم بر آن است خواهید دید. بسیارند، بسیار بیشتر از آنچه قبرهای قبیله بنی قصی باشد. میدانید یعنی چه؟ یعنی اینکه بنی سهم بسیار قدمت دارد. مردان طایفه‌اش بسیار بودند و این یکی دیگر از نشانه‌های بزرگی و شرافت و برتری بنی سهم است بر بنی قصی. برتری در مردگان؟ این دیگر چه برتری است؟ برتری در مردگان یعنی برتری در تعداد، برتری در اصالت و قدمت. این یاوه ها چیست که میبافی؟ برتری در مردگان چه سودی دارد اگر اکنون تیغ بر گلویم بشارم؟ زمزم اینجا دارالندوه است، نه میدان جنگ. همه ما گرد هم جمع شده ایم که این نزاع را فیصله دهیم، نه اینکه تیغ بر هم بکشیم. اینک جناب ابو سفیان بزرگ قریش بر ما خواهند گفت برترین قبیله کدام است. هر چه ایشان بفرمایند ما آن را خواهیم پذیرفت. مردگان، آری، مردگان هم میتوانند دلیل برتری یک قبیله باشند. من سخنان بزرگان هر دو قبیله را شنیدم و در این سخنان دقت فراوان کردم. نمیتوان به راحتی قبیله ای را بر قبیله دیگر برتر دانست. آیا نظر شما هم همین است؟ قطعا همین است. آری. اما برای ختم این نزاع پیشنهادی دارم که امیدوارم همگی بزرگان مکه با آن موافق باشند. جناب ابو سفیان، جناب ابو سفیان، من گمان میکنم دانستن اینکه کدام قبیله بر دیگری برتری دارد کار دشواری نیست. اگر شما... ببین ابو حکم، سالهاست بزرگان و اشراف مکه این شهر را تبدیل به 4 راه تجاری کردند. از اقصا نقاط دنیا کالاهای خود را به اینجا می آورند در گرمای سوزان تابستان با خطرات فراوان که چه بشود؟ سود بیشتر. و از این میان ما هم بیشترین نصیب را میبریم. جنگ و خونریزی در اطراف مکه تجارت ما را به خطر میاندازد. اما پیشنهاد من رقابتی بدون جنگ و خونریزی میان تک سواران هر یک از دو قبیله. هر که پیشی گرفت نظارت بر گذرگاه و مراتع
1 سال با آنها باشد. مصفانه است. بسیار عالی است. فردا به میان دو قبیله خواهم آمد. از اشراف هر که مایل بود حاضر باشد. میهمانی از یثرب دارم که باید در خانه پذیرایش باشم. زمزم. جناب عتبه، دامادت کار را خراب کرد. باید مراقب ابوحکم باشی. ساعت دیگر به نزدش برو و رأیش را بخر. آخرین چه حکمی سبا ماویه؟ بهترین حکم ممکن ابوحکم. اما این قرار ما این نبود ابا مافیه، مگر نه این که حقا که ابوجهل. کی باید بدانی بزرگی قریش در میان قبایل به این است که همواره میانجیشان باشه. البته حق با توست، اما دختر اوف. ببین ابوحکم، دختری که تو از او صحبت میکنی من رنگ چشمانش را هم میدانم، اما من به دنبال بار شتران پدرش هستم. اموالشان که بیاید دخترکم میاید. ابوحکم قربان، ابوحکم امر کرده از کسی مزاحمش نشود. بگو ابوزرار آمده کار واجبی داره. در این مورد شرمنده قربان، وقتی ابوحکم کار دارد دیگر پدرش را هم نمیشناسد. قربان، خواهی خونه منو بریزم. قربان شرافت من در میان از خون تو چه اهمیتی داره؟ چرا هیاهو میکنی؟ مرا به آدم بیریشه‌ای چون او فروختی. تو اگر حرفی داشتی همانجا در دارالندوه میزدی. ابوحکم، در آنجا گوشهای تو پر بود از حرفای او. چه میگویی؟ من که همه تلاشم را کردم که بنی سهم بر بنی قصی برتری یابد، اما نشد. سالهای گذشته را فراموش کردی ابوحکم. با آن سن کمت کاری کردم که پایت به دارالندوه باز شود و تو را به عنوان یکی از افراد بزرگ قریش و مکه بشناسم. این بود جواب خوشخدمتی من. حالا که طوری نشده ابوزرا، به جایی که بیایی اینجا عیش مرا بر هم بزنی و مرا از آسمان به زمین بیاوری، بهتر از فکری به حال تک سوار مسابقه فردایت بکنی. وای بر بنی سهم که شرافت قبیلش گره خورده به سرنوشت یک مسابقه. حال میگویی من چه کنم؟ انتظار داری یک تنه شرافت آبروی قبیلت را به تو بازگردانم؟ بسیار خوب، حال که چنین است همینجا اعلام میکنم که بنی سهم به لحاظ شرافت و اصالت بر بنی قصی برتری دارد. حال بگذار زندگی کنم و به کارم برسم. راست میگویی، بی جهت سراغ تو آمدم. تو از بزرگی قریش، قتل دنمایگان و بازی با کنیزان را خوب یاد گرفته ای. چرا ناراحت میشوی ابوزرار؟ تو هم اگر چیز بهتری داری رو کن. من دوستان قدیمیم را به این راحتی نمی فروشم. نه ابوجهل، من خودم سالهاست که غزال شکار میکنم، اما آهوان من در گلوی تو گیر میکنم. باشد برای فردا، همون گونه که ابو سفیان گفت فردا در میدان مسابقه همه چیز روشن میشود. حداقل این گونه آبروی من بر جای میماند. آبرو؟ اگر به فکر آبرویت هستی پس بهتر از مواظب اون برده آهنگرت باش. از او چه میدانی؟ هیچ.
فقط میترسم همین روزها آبروی بنی سهم را به بهای ناچیزی بفروشد. همین. تنها به کدام سو می روی غلام؟ به مکه می روم. تو همان بت فروشی نیستی که در نزدیکی کعبه دکان دارد؟ پس تو مرا می شناسی؟ آری ابو سلمه بت فروش. گمان کردم خدایان دستاز تنها برای کسب روزی تو اند. نمیدانستم آنها را خود می سازی. هم می سازم هم می فروشم. و اما فراموش کردی که عبادتشان نیز می کنی. عبادت خدایان دل مشغولی تمام اهل مکه است. هر کس چنین کند با تو تفاوت دارد ابو سلمه. چه می خواهی بگویی؟ هیچ کس همچون تو خدایان را قبل از اینکه به خدایی برسند نمی بیند که چگونه پاره سنگ هایی بی ارزشند. سخن به یاوه میگویی غلام؟ مگر غیر از این است ابو سلمه؟ در شگفتم چگونه خدایان را از میان آن همه سنگ های بیهوده برمیگزینی و آنها را به مقام خدایی میرسانی. دست بردار ابو زرار. سخنان ابو حکم شیطنت بیش نیست مگر نه؟ اگر قرار باشد مرا نزد اشراف مکه خار و خفیف کند بهتر است بمیرم. مگر چه کرده است؟ لال شده. زبان باز کن نمک نشناس. بگو قرارهای شبانت با کیست و کجا رفته آمد داری؟ تو کاری کرده ای که به زیان اربابت باشد؟ باید حبس شود بدون آب و غذا تا از کرده خیش پشیمان شود. ببریدش. برخیز. برخیز. آدایی نیامد. کسی نمیداند کجا رفته است. تنها قیس را دیده که همچون دیوانگان راهی بیابان شده است. همیشه همینطور است. راه برو. در را باز کن. کنار بیس. قدر اینجا میمانی تا خوراک موران شوی. نمک بهرام. برویم. اودای همیشه سر به هوا بوده. حال با او چه کار داری؟ برای مسابقه فردا فقط اودای میتواند. تک سواری فردا را به قیس بسپار. او هم در شایستگی چیزی کم از اودای ندارد. قیس؟ آری قیس. او میداند در میدان فردا چگونه بتازد که آب روی بنی سهم نرود. کاری نیست پدر. بمان مجد. بخور. شیر تازه است. پاسخم را ندادی.
اما هنوز من نمیدانم از چه سخن میگویی و برای چه به اینجا آمده ای؟ برای معامله. معامله؟ تو هم مثل پدرت همه چیز را با سکه بالا پایین میکنی. این معامله به نفع هر دوی ماست. فردا روز بزرگی است برای هر دو طایفه. میدانم که شیرمردانتان و یکه سواران یکهتان در سفر شام هستند و فردا با چنته پری پا به میدان نخواهید گذاشت. در قبیله بنی قصی قط و رجال نیست اودای. کودکانشان من برای رجزخانی نیامدم اوف. من میتوانم فردا یکه سوار بنی سهم در میدان باشم و البته میتوانم کاری کنم که یکه سوار بنی قصی پیروز میدان باشد. فقط کافی سختی ببندیم که پس از فردا شما به ازدواج من و عاتکه رضایت دهید. پس آبرو و شرافت بنی سهم چه می شود؟ حاضرم همه چیزم را از دست بدم تا رضایت عاتکه را به دست آورم. شیرت را بخور بچه جان. مجد. بله پدر. اودای میخواهد برود. پس یعنی؟ همین که گفتم. مجد. برای چه آمده بود؟ نمیدانم. فقط این را میدانم که فردا در میدان نخواهد بود. دیدم در شیرش چیزی ریختی. نترس. دارویی است که یک شبانه روز او را در عالم خواب و رویا میبرد. وقتی بیدار میشود دیگر همه چیز تمام شده. پدر میداند؟ اگر میدانست که نمیگذاشت. من به پدر خواهم گفت. او راضی به چنین نبردی نیست. دیوانه ای عاتکه؟ به فردا فکر کن. به لحظه ای که ابوذرار غول بنی سهم در میان چشمان بزرگان مکه خرد خواهد شد. عاتکه، اگر به پدر بگویی که من چه کردم، من نیز به او خواهم گفت که تو چه در سر داری. چه شده؟ این بهترین فرصت است برای ما. نمیدانم چه باید بکنم. تا امروز امید داشتم جنگی دوباره بین این دو قبیله در بگیرد و برای همیشه از شر ابوذرار راحت شویم که نشد. تردید به خودت راه مده. مطمئنم که این راه ما را از دست ابوذرار راحت میکنن. چگونه؟ تو میگویی من در نبرد فردا ببازم؟ گمان میکنی ابوذرار با کسی که آبرویش را بریزد چه معامله‌ای میکند؟ نه رابه، نه. از وقتی ابوذرار تو را به جای 500 دینار که از پدرت میخواست به زور تصاحب کرد، من در پی تو نوکریش را به جان خریدم، تنها به این خاطر که با هم بگریزیم، نه اینکه تنها اگر تو به بازی اوف ابوذرار تمام نخواهد شد و آنقدر مغرور است که قرارداد را نخواهد پذیرفت و تن به جنگی تمام خواهد داد. آن وقت فرصت برای ما مهیاست. حال برو و خودت را آماده کن.
رفتن به میدان مسابقه بدون آنکه یک کتازی همراهت باشد موجب تحقیر و تمسخرت می شود. آسوده خاطر باش. به میدان می روم و اعلام می کنم بنی قصی حاضر است روز بعد مسابقه را برگزار کند. برویم. درود بر بزرگان مکه. گوش کن قیس، امروز روز بزرگی است. اسب را آماده تاخت کن که آبروی خاندان بنی سهم به تاختن تو بستگی دارد. آسوده خاطر باش سرورم. هم من آمادم و هم اینکه یک کتاز بنی قصی در سفر است. گویی کسی را ندارند که به میدان بفرستند. آری، گویا از مردان بنی قصی و یک کتازشان خبری نیست. آری. گمان دارم بنی قصی ترسیده باشد. حتما حیله‌ای به کار بستن سرورم. باید قیس برنده میدان مسابقه اعلام شود. پس یک که سوارشان کیست؟ کسی را ندارند که همتای قیس باشد. حتما خود اوف میخواهد یک کتازی کند. میدانستن نمیتوانند پیروز شوند، برای عذرخواهی آمدند. ابو سفیان نکند بنی سهم را برنده میدان اعلام کنیم. اندکی تحمل کن ابو حکم، داستان تازه جذاب شد. درود بر بزرگان مکه. پس تک سوارتان چه شد ابن ثمره؟ جناب ابو سفیان، تک سوارمان آمد. تک سوار. در صبور باش، او میتواند. ابن ثمره بنشین. بله جناب ابو سفیان. بزرگان، تاختن دو یک سوار تا محلی که شمشیر در زمین فرو رفته، برداشتن آن و آوردنش به نزد من شرط پیروز شدن در این مسابقه است. میپذیریم. ابو زرار، ابو حکم. بسیار خوب، آماده باشید. با اجازه ابو سفیان مسابقه را آغاز می‌کنیم. بدون یک سوار بنی سهم این مسابقه باطل است. آن کس که باید از شرافت قبیله دفاع کند من هستم قیس، نه تو.
به کناری رو. ابوذرار فقط قیس میتواند. نه، اودی پسر بزرگ قبیله است. نگران نباش پدر، دیگر عشق آتکه نمیتواند پایم رو سوس کند. میدانم با اوف چگونه معامله کنم. اودی جایگزین قیس شد. آماده باشید. بتازید. تازیانه؟ برای یکی سوار ما تازیانه میزنن. آتکه پیروزی از آن ماست. باید این را فریاد کنی تا همه بدانند. شرط مسابقه انجام نشده. شمشیر باید تحویل ابو سفیان میشد. غافلگیرم کردی آتکه. نمیدانستم که سوار بنی قصی تو هستی. مگر برای توی نامرد هم فرقی میکند؟ با من درشت سخن نگو آتکه. اگر میدانستم پا به آن میدان نمیگذاشتم. برای چه از من رو میگردانی آتکه؟ مرد آن است که مردانه مسابقه دهد، نه به زور ضرب تازیانه بخواد حریف را از میدان بدر کند. آسیب دیده آتکه؟ چند بار باید بگویم که نمیدانستم زیر آن دستاری. آتکه؟ هی! آتکه!
نفرین به تو و قبیلت. شم مونده بود دخترم کشته شود. اودای خطا کرد، باید تنبیه شود. آرام باشید، اینجا میدان جنگ نیست، میدان تاختن و رقابت است. عطبه، به نظر من رقابت هنوز پایان نیافته، چون کسی شمشیر را تحویل ابو سفیان نداد. آری ابا حکم، شمشیر را که دخترک برداشت، اما نظر نهایی نظر جناب ابو سفیان است. بله. روزی دیگر این مسابقه را از سر میگیریم تا برنده بی شائبه مشخص شود. ابا ماویه دخترک را دیدی؟ باز هم به تو میگویم تا نزاع هست ما سربرای این جماعتیم. اسبا را بیاورید، بجنبید بیورزه ها. ابوذرا، اگر این رقابت 100 بار هم تکرار شود دختر اوف پیروز میدان است. مگر اینکه مرد نیستم مگر داغ دختر را به دل اوف نگذارم. خوش به حالت جون. ارباب برایت پاداش فرستاده. کاش من به جای تو چنین خطایی میکردم تا جزایش به این شیرینی باشد. ربودن؟ چه میگویی زا؟ شرمسارم جناب اوف، به نامردی فریبم دادند. آنها را شناختی؟ راغب و دیگر افراد ابوذرار بودند. وای بر شما، وای بر شما. مجد به همراه بحیرا و زها بروید و همه جا را بگردید. هر طور شده باید آنها را بیابید. کتاب کنید تا به بادیه بنی سهم نرسیدند. بروید. حال چه کنیم اوف؟ آتکه را می رو بایید. نامردی را از حد گذرانده ای ابوذرار. تاوان سختی خواهی داد. قیس راحت هم بگذار دای. آتکه کجاست؟ آتکه فکرش آرامت نمیگذاره. میدانم عاشقی بیچارهت کرده. زبان درازی نکن، فقط بگو کجاست. چرا از پدرت نمیپرسی؟ پدرم؟ گمان میکنی نمیدانم با رابعه چه سر و سری داری؟ تو از این میسوزی که پدرت به من اعتماد دارد. اگر رابعه نبود میدانم. رابعه همسر پدر توست. بود و نبودش به من ربطی نداره.
ربط دارد قیس، ربط دارد. سالها پیش میخواستی با او ازدواج کنی ولی پدرم او را از چنگ تو در آورد. برای همین به این بادی آمدی نه؟ نمیخوای که پدرم چیزی بفهمد. پس بگو با آتک چه کردی؟ همان جاییست که پدرت گفته. قیس گوش کن، آن دختر را رها کن، بگذار برود. دیوانه شده اودک. میخوایی پدرت خونم را بریزد؟ بگذار برود و بگو گریخت. نه اودک، میدانم 100 درهم 100 درهم میدم اگر چنین کنی. این اندیشه را از سرت بیرون کن اودک. نه 100 درهم که 1000 درهم نیز اگر بدهی در برابر جان من ارزشی نداره. از چاره‌ای ندارم که ماجرای تو و رابعه را به پدرم بگویم. بمان اودک، بمان. بیفایده است. پدرت را خوب میشناسی. میدانی هیچ چیز نمیتواند او را از این فکر منصرف کند. او میخواهد بنی قصی را به زانو درآورد. تو هم اگر چیزی بگویی او باور نخواهد کرد. بس بهتر از این چند روز را خوش باشی و بنوشی. ارباب دارن میآیند. چه شد پسر؟ نیافتمش. نیافتی؟ نیافتم. ها چگونه میخواهی این ننگ را قصی پاک کنی؟ تا دنیاست بنی سهم خواهند گفت که ناموسشون را دزدیدیم. اگر تعلل نمی کردید الان در جنگتان بودن. این ننگ را من با خون ابوذرار پاک خواهم کرد. خواهی دید پدر، امشب نوبت من است. گوش تا گوش سرش را میبرم و بر خیمه‌اش آویزان میکنم. ماست؟ اون سوار کیست؟ گمانم قیس است پدر. از چشم و رایتان میتوان فهمید چه خشمی به دل دارید. حق با شماست. آتیک دختره. خیلی خوب، دانستم. من که گناهی ندارم. پیغام آوردم. ابوذرار خواست بگویم یا شرافت و بزرگی و سیطره ما را برگزرگاه بخواهید یا دخترتان را. اندیشه جنگیدن را نیز از سر بیرون کنید، چون سودی ندارد. آتیکه در دم کشته خواهد شد. البته تا عصر امروز فرصت دارید. خورشید که غروب کند همه چیز در سیاهی فرو خواهد رفت، مانند حیثیت بنی قصی. بنی سهم سزاوار مرگ است. جانش در خطر است. باشد. کاروان که از راه برسد آتش بر خیمه های بنی سهم میزنیم. آتکه بمیرد بهتر است که حامل ننگی باشد. اینجا چه میکنی؟ من گفتم اینجا چه میکنی؟ نترس، نگهبانان با من. از همون راهی که گفتم به شرابخانه برو و کارت را انجام ده. برو. چشم ارباب. شب خوش.
بیایید بیایید لبی تر کنید، بیایید. بنوشید بنوشید. جون این آن را به او بده بخورد. گمان کردی من همچون مردان بنی سهم در پی هوس خیشم؟ نه هرگز. برو به اودای بگو امشب را آسوده بخوابد. من حیوان ددخون نیستم که در پی طعمه برای خیش باشم. شاید این وسیله خوبی برای بازگرداندن او باشد. بهتر است بروی به اودای بگویی نگهبانان را سرگرم کند. برو. بخورید. امشب رو خوش باشید. از کور راه ها برو تا از نظرها پنهان بمانی. بس از خود بی خود می شوید. بروید به کارتون برسید. قیس بله ارباب، با من کاری داشتید سرورم؟ عروس و داماد را آماده کن. میخواهم هر دوشان را به دیدار پدر عروس بفرستم. به روی چشم ارباب. چه لذتی دارد قیافه اوف وقتی عروس و داماد را ببیند. پس دخترک کجاست؟ سرورم چه شده از قیس؟ دخترک گریخته. گریخته؟ جناب اودای خاموش. تو چرا خود نگریختی جون؟ گریختن کار کسانی هست که در کارشان کوتاهی کردند یا پیمانی شکستند. من نه در کارم کوتاهی کردم و نه عهدی را شکستم که بگریزم. چه میکنی اودای؟ حق نداری به او آسیبی برسانی وگرنه چه میشود؟ عاشق نازک دل. بگریز و جان خود را نجات ده جون. اودای تو خود بهتر میدانی که من قصد فرار ندارم. برویم. سیاه نادان، چرا چنین کردی؟ خداوند نمیپسندد کاری را کنم که ظلم به دیگران است. وای بر تو، وای بر من. همون وقت که دانستم به خانه ارقم رفته ای باید جانت را می ستاندم. فردا در مقابل بت‌های کعبه قربانیش خواهم کرد.
هیچ قبیله‌ای به این مقدار حرمت بت‌های کعبه رو پاس نداشته است. با این کار اشراف مکه مجبورن بزرگی بنی سهم را بپذیرند. نه مجد، تو بمان و از بادیه حفاظت کن. شتاب کنید. شایسته نیست که آن برده به خاطر حفظ حیثیت ما جانش را از دست بدهد. برویم. بیاوریدش. بیا نادان. بزنیدش. آتکه، تو از کجا دانستی که او به دین جدید در آمده؟ از سخنانش. چه می گفت؟ او می گفت خطاست اگر گمان کنیم مثل خاشاک در بیابان رها شده ایم وقتی که طوفان می آید. خاشاک؟ آری، او می گفت ما به دنیا آمده ایم تا بشناسیم همه چیز را، خودمان را، آن کسی که ما را به دنیا آورده و آن خدایی غیر از خدایان سنگی است. او اودای است؟ اودای؟ آری. اودای، تو چرا با پدرت به مکه نرفتی؟ اوف، حاضرم برای رهایی یک غلام شرافت قبیله‌ام رو نادیده بگیرم. شرافتی که جون از آن سخن میگفت زیباتر و قابل فهمتر از شرافتی است که ما بر سر آن جدال میکنیم. اودای، وقت تنگ است. پس برویم. برویم. این برده سزاوار مرگ است. بهتر است خونش برای خدایان ریخته شود. نه جناب ابو سفیان، تا کنون کسی نشنیده است انسانی را در مقابل خدایان قربانی کنند. نشنیده باشد. سرورم چرا میخواهید برخلاف آیین گذشتگان رفتار کنید؟ برخلاف آیین گذشتگان؟ جناب ابو طالب آمد. هی بزرگان قریش، شما را چه شده است؟
آیا این کار شما موجب نفرت تجار سایر بلاد و قطع داد و ستد با شما نخواهد شد؟ به فکر مراسم حج باشید که تا چند روز دیگر شروع می شود. ای ابو طالب، اگر حکمت ما باعث نفرت تجار سایر بلاد هم بشود هیچ اشکالی ندارد. ما میگوییم بردگانی که به دین اجدادی ما پشت میکنند باید کشته شوند. تنها مرگ سزای آنان است. این چه حکمتی است که تنها بردگان سزاوار مرگند؟ آیا فرزندانتان را نیز میتوانید قربانی کنید؟ ابوذر، تو میخواهی شرافت قبیله‌ات را با ریختن خون بیگناهان و برباد دادن آیین گذشتگانت به دست آوری؟ من نیز قربانی کردن او را روا نمیدانم. بیمان دارم که بر روی روابط ما با دیگر قبایل تأثیر بگذارد. برده من خطایی کرده که به شرافت قبیله هم لطمه زده. ابوذرار، من او را از تو میخرم به بهایی که بتوانی در راه شرافت قبیله‌ات صرف کنی. گوش کن پسر عباس، تو و ابو طالب برای خریدن این برده اینجا نیامده اید. آمده اید که او را آزاد کنید. دو برابر آنچه بابتش پرداخت کرده ای به تو خواهم داد. شرافت و اصالت قبیله هم چه می شود؟ 3 برابر. آهنگری او برای من مغتنم است. می فروشه. جناب فضل ابن عباس، آمدم جون را خریداری کنم به هر بهایی که شده. جون از آن من نیست. پس از آن کیست؟ او از آن کسی است که در خانه ارقم ملاقاتش میکنند. گوش کن اوف، نمیتوانی بزرگی قبیله بنی سهم را انکار کنی. من کوتاه نمیآیم. تو بزرگی را در چه میبینی ابوذر؟ آن کس که پیروز میدان ما بود جون بود. شرافت او از شرافت بنی سهم و بنی قصی بیشتر است. این را بدان. من کوتاه نمیآیم. برویم. جون، کلامی از آنچه در محبس به من گفتی برای پدرم بازگو کن. بهتر نیست آن کلمات را از زبان صاحبش بشنوید؟ برویم جون، برویم. او رسول خداست. دوستدارانش برای دیدنش به خانه ارقم می روند.